خیلیاتون این قصه های عاشقونه میگن تو شاد باشی من شادم و این صحبت ها، ولی ببین من ازت نمیگذرم. همین. ببین خیلی حرف تلخ توی دل پرمه، فقط یه همراه دارم اونم تلفنمه، که اونم به امید این بود که تو رو بشنوم. الان داری میگی ضربه رو به غرورش زده. آرز نبی خیلی بدم زدی دمت گرم میوه، راستی الان کجایی؟ نکنه سرت گرم هیکل و لباسته که حالا اون خوشش میاد. از ما نشنیده بگی ولی اون دورش زیاده امثال تو، خوب گرفته افسار تو، ولی حس واقعی منو افسانه کن. من میخواستم تو رو جلو همه سر بلند کنم، تو کاری کردی نمیتونم سر بلند کنم. نمیخواستم واسه غریبه ها بذارم حرف، بگو چی بگم بهشون، بگم چه راحت رفت. بعضی وقت خیره میشم به گوشه اتاق و به خودم میام میبینم که 3 ساعت رفت. حس میکردم اخیرا حرفات با خراش، اونجا بود که فهمیدم این قصه آخراش. تا اون صحنه دردناکی که دیدم از تو با اون غریبه نامرد بی تعصب. چطور تونستی که با غریبه تبانی کنی؟ آخه چطور تونستی که منو روانی کنی؟ چطور این گناه توی خودت هضم کردی؟ لعنتی تو رخت خواب اونو لمس کردی. دیگه نیست اون که همه جور وایس پاد، اون که براش مهم بود تموم خواسته ها. نیست اونی که رو راست با، دیگه نیست اون که جون گرفت با صدا. دیگه نیست اونی که وایس پاد، اون که براش مهم بود تموم خواسته ها. اون که عمل میکرد به هر حرفی که نیست. نه من دیگه نیستم. حاضر نبودم که از کسی نظر بگیرم، فکر میکردم که میخوان تو رو ازم بگیرن. همه رهام کردن و گفتن خودت به وقتش میفهمی اینو کرم از خود درخته. به این امید که فقط با تو میشم بیدرد، با تموم دور و بریام میجنگیدم. آخرش کسی که تو قلبم تا قیامت مرده گفت بفهم اون بهت خیانت کرده. تنم خیز شد از عرق سر، عجب سرنوشتی خدا برام ورق زد. این همه وفادار بودم آخرم به این شکل رفتی. باورم نمیشه، حدس میزدم که حرفای تو دروغ باشه، ولی نمیخواستم یه موقع رو تو روت باشه. هنوز پشت شیشه خیرم به افقهای دور، سهم من از روزگار فقط غروباشه. باش من از این جنگل درندشت بیرم میرم، از آدمهای درندشت سیرم. تو میخواستی این دردم رو تو دل بذاری، دیگه از غریبه داشته باشم چه انتظاری؟ باشه تو بردی و اینا برات افتخاره، تو ختم عالمی و منم اندخامم. فکر نکنی اهل جبران یا انتقامم، خودم باید دقت میکردم تو انتخابم. دیگه نیست اون که همه جور وایس پا، اون که براش مهم بود تموم خواسته ها. نیست اونی که رو راست با، دیگه نیست اون که جون گرفت با صدا. دیگه نیست